بینندگان عزیز سلام به شما، امیدوارم تا این لحظه رو به خوبی و خوشی پشت سر گذاشته باشید و اوقات رو که امروز با هم هستیم اوقات بهتری شادتری داشته باشیم. امروز چهارشنبه است و علی آقا هم زحمت کشید تاریخ ها رو درست کرد و برای ما فرستاد. بله، چهارشنبه هفتم مهر ماه 1395 خورشیدی هجری و 28 سپتامبر 2016 میلادی و 5776 یهودی. کلیمی چی بگیم برشون؟ چی شد؟ چرا ما اینجوری شدیم؟ بذارید ببینیم چرا همچین شدیم. یک لحظه به من امان بدید، اینجا ما هستیم. آها، یه جایی رفته رو سیاهی، به تباهی کشیده شده. عذر میخوام، چون این دستگاه اون روز تنظیم شده بود برای آقای محسن نادری نژاد. اگه مصاحبهشون رو ندیدید با من حتما نگاه کنید، روی یوتیوب هست. محسن نادری نژاد و سوربی دوشنبه مهمان برنامه من بودن. به همین خاطر حالا به جای عکس ایشون صفحه رو سیاه نشون میداد. از این بابت عذر میخوام، با دقت بیشتری میکردم. در اصل یه جا هم اسم ایشون هست. خب اینم همین دوستان، وقتی ما میگیم بابا شما که میایین، بالاخره کار ما اضافه تر میشه، باید بیشتر کار کنیم، باور نمی کنند. و یه سینه باید اون موقع که میان کار کنیم، یه سینه وقتی میرن یا امروز که میخوایم باید کار کنیم. اینا همش دقیقه ها لحظات عمر ماست که وقتی تو آمریکا میگن وقت تلاست، یا توی ایران میگفتن وقت تلاست، واقعا همینه. خب ساعت 2:03 بعد از ظهر روز چهارشنبه است و با شما هستیم. ساعت 3 بعد از ظهر با آقای یزدان خدابندلو هستیم. و چقدر جالبه، یه ایمیلی رو دوست من آقای علی شیرازی برام فرستاده بود راجع به نقد و انتقاد و روش انتقاد سازنده. بعد از اون ایمیل آقای خدابندلو آمد که دیدم امروز ایشون میخواد درباره مبانی نقد و انتقاد سازنده صحبت کنه. من به هر دوی این دوستان میگم، اولا اشتباهی نوشته بودم که برای آقای علی شیرازی نوشته بودم، حالا خواستیم ما یه دفعه فارسی بنویسیم که آقا مگه انسان مرض داره که انتقاد کنه؟ این مرض داره رو نوشته بود مرض داره. من وقتی میزنم دقت نکرده بودم، شده بود مرض داره. ایشون هم گفت بود نه، انتقاد مرض و اینها نداره. گفتم بابا اشتباه کردم، منظورم اینه که مگر مرض داری از کسی انتقاد کنی؟ هرچی هم بهت به دروغ گفته باشن، ما اوپن هستیم، از انتقاد سازنده خوشمون میان، اینها دروغ محضه. خود منم که میگم خوشحال میشم که مخالفین بیان، منتقدین بیان، دروغ میگم. اون موقع دروغ ناخواسته است، دارم با خودم، با ذات خودم میجنگم که بلکه این ذات بد رو یکم تبدیل کنیم به ذات بهتر. صحبت بیا حالا ببینی، به جای سوربی کیش برای شما زیاده، این دیگه دوتا نشون میده. بله، در صورت صحبت از ذات بد و ذات خوب و اینها شد، اجازه بدید بریم سراغ خانم بهناز شهریاری که من مطمئنم شما هم بین دوستانتون دارید دوستانی رو، افرادی رو که اینها فکر میکنن نژاد آریایی هستن، خونشون پاکتر از دیگرانه. و جالب اینه که توی همون ایرانی بودنم، هم توی همون اتاقی هم که شما نشستید، اینا میخوان ثابت کنن از ایرانیای دیگه خونشون پاکتر، نژادشون پاکیزه تره. مثلا همین خانم بهناز شهریاری توی یکی از ایمیلاش برای من نوشته که ایشون پیور ایرانیان هست، یعنی پیور یعنی خالص، 100% خالص ایرانیه. بعد شک کرده که آیا من 100% ایرانی باشم یا نه. یعنی ببینید اینا چقدر احمقن، همچین که دو کلاس سواد پیدا میکنن، یا مهندس میشن یا دکتر میشن یا هر چیزی، فکر میکنن که اینا خیلی خیلی دیگه تافته جدا بافته هستن. ببخشید اینو میگم، حتی به پشتشون میگن با من راه نیا چون تو بو میدی. خانم بهناز شهریاری، شما، من اول فکر کردم یه خانم جوانی هستید که وقتی ایمیل آقای مینویی
برای همه آمده بود. متاسفانه آقای مینوی، آقای زرابی، خیلی دیگه از دوستان هستن که سیستم ایمیل رو بلد نیستن. خود من گهگاهی اشتباه میکنم، به جای اینکه از بی سی سی استفاده کنیم، بلند کاپی، میایم از سی سی استفاده میکنیم و اسامی یه سری از اینایی رو که حالا یا دوستمونن یا دشمنونن روی لیست ایمیل هستن میفرستیم. یه سری هم هستن افرادی مثل این آقای آرمن ساگینیان دیوانه، اینا هم خوشحال میشن که حالا 50-60 تا ایمیل گیرشون اومده. ماجرای این خانم بهناز شهریاری که اصلا من نمیشناسمشون، فقط خودشون ایشون نوشتن 67 سالشون 70 سالشون نمیدونم، برای من مهم نیست. از اینجا شروع شد که آقای مینویی یه مقاله ای رو فرستاده بودن، این مقاله رو من روی فیسبوک گذاشتم. وقتی برای من فرستاده بودن یه چیزی داخلش اشتباه بود، اسمی، تاریخی، هرچی. من چون دیدم برای یه جمعی فرستادن، من اونو درست کردم. ضمناً این مقاله رو چون دیدم به صورت داکیومنت هست و به صورت پی دی اف نیست، ممکنه یه عده از اینایی که اینجا هستن هم سنای ما، جوونش، منم که 60 سالمه، برداشتم دوتا عکسم گرفتم فرستادم. خیلی از دوستانی که توی ایمیل لیست آقای مینوی بودن تشکر کردن که هم اون نوشته رو درست کردم، هم عکس درست کردم، هرچی. این خانم برداشت نوشت که مرا از لیست خود خارج کنید. برایش نوشتم خانم شما تو لیست من نیستی. نوشته من فقط از شما ایمیل گرفتم. اولا ببینید اینا چقدر بدبخت و تنها و ذلیلن که تنها یه ایمیل که گرفتن، حالا این ایمیل شده یک پیراهن عثمانی، یک دلیلی، یک عذری که حالا سر صحبت با این اون باز کنه. میگم خانم شما توی ایمیل من نیستید. برام برداشته عکس گرفته فرستاده اینها. میگم خب از همین که فرستادی نگاه کن، آقای مینویی فرستاده برای 50-60 تا مثل من و شما. من چون زدم ریپلای تو آل، یعنی به همه اینو نشون بده، شما هم جز بشی. شما اگه میخواید تو لیست نباشی، باید به آقای مینویی بگی از لیست خارجت کنه. بعد برداشته نوشته آهان فهمیدم، ببخشید من اون اولی رو ندیدم. من برداشتم برای که احساس بدی نکنه، حالا تازه فکر کردم که یه پخیه، یه چیزی سرش میشه، برش نوشتم که خانم بهناز گرامی، افرادی که با من و آقای مینوی دوست هستن معمولا افرادی هستن که سنشون بالاست. اینایی هم که سنشون بالاست این سیستم ایمیل و اینها رو به خوبی نمیدونن و هر از گاهی این اشتباه ها میشه. یه کمی صبور باشین، پاکش کنید، بندازین دور، دیلیت کنید اون طرفی که مثلا اگه نمیخوای از من ایمیل بیاد، ایمیل منو بلاک کن. بعد برداشت نوشت که نه من هم جوان نیستم، من 67 سالمه، نمیدونم شوهرم این، دخترام اون، دخترام وکیلن، دخترام وزیرن، که اصلا به من چه این چیزا. خلاصه بعد یه فیلم میفرستادن، حالا کسی که میخواد ایمیل نگیره، اونم از سوربی، اونم سوربی که میشناسه، چون سوربی احمد علی مسعود انصاری رو آورده و گند رضا پهلوی رو بالا آورده، ایشون حالا دیگه از سوربی نمیخواد حتی ایمیل هم داشته باشه. ولی خب تو که نمیخوای، مگه مرض داری؟ ورداشته یه ایمیلی فرستاده، یه خانم مال عراق، مسلمون، راجب اسلام صحبت میکنه، بیچاره خیلی هم قشنگ صحبت میکنه، یه کسی هم زحمت کشته زیرنویس فارسی. من برای این خانم نوشتم که من این رو دیدم، اگر مایل هستید این رو میتونید تو تلویزیون مردم نشون بدید، ولی هزینه کمی باید پرداخت کنید. امان از موقعی که به ایرانی ها بگی هزینه، اون وقت شروع میشه. همینایی که تا دیروز میگو بابای من فئودال بوده، با شاه ماسخیار میخورده، نمیدونم شبا با شاه دختر بازی میکرده و مامان من چنین و چنان، شروع میکنن آقا من پول ندارم، فقیرم. میگم بابا لازم نیست توضیح بدی. ما گفتیم آقا اگه میخوای 10 تا ساندویچ بخری بدی به مردم، 10 دلار بده، لازم نیست توضیح بدی من 2 ماه خوراک نخوردم و فلان بیسار اینها. بعد من براش نوشتم که ببین من یه امتحان ساده‌ای که از هر ایرانی، مخصوصا حالا که تو نوشتی ایرانی خلص هستم، میتونم انجام بدم اینه: هر چی میخواد بگی جانم فدای ایران. شما بهش بگو 1 دلار بده فردا ایران آزاد کنی، 1 دلار. ببین یک کتاب مثنوی 70 صفحه‌ای برات میاره،
البته اینم غلطه، میگن کتاب مثنوی 70 من لازم به وزنش نیست، مثل که میگن توی یک مقاله ایش یا توی قسمتش 70 تا کلمه من رو نوشته. در هر صورت برای شما یک کتاب فردوسی شاهنامه می نویسه، از بدبختیهاش، از گداییش، از بیچارگیش براش نوشتم ای کاش خمینی هم مثل شما بود. همه تون خونه اینجا دارید، خونه ایران دارید، اجاره دادید، بابا طرف طلاق گرفته اینجا از شوهرش رفته ایران، اونجا گفته آره من دیگه طلاق گرفتم، من زن فلانی نیستم، من دخترم، باید حقوق بابامو بهم بدید. چرا به خودمون دروغ میگیم؟ خودمون برای ایش خانم نشتن، خانم من تو مدیا هستم، من ایرانی ها را از شما بهتر میشناسم، برادر شما، خواهر شما، شوهر شما، دختر شما را از خودت بهتر میشناسم. یه سری این جوونا کارای والانتیر یا کارای داوطلبانه انجام میدن، دونیشن انجام میدن، ولی ماها عادت نکردیم، قبول کنید عادت نکردیم. اصلا برای یک جایی میخوام بریم مجانی کار کنیم، او حالا مجانی برم، پول ماشینم بدم، پول پارکینگم بدم، کچلوارم هم بعد باید بدم بشورم، نمیدونم $10 اونجا خرج کنم، او فردا هم یه ساعت کفشم کهنه شده. اینجوری هستیم، شما نمیخواد، ولی من حاضرم با شما خانم بهناز شهریاری یه شرطی ببندم. من اینکه اهل شیرازم و فارسم و اصلا نمیدونم اعراب تا کجا رسیدن تا کجا نرسیدن، با شما امتحان DNA بدیم. DNA نمیدونم، شاید اینجوری هم اون ببخشید اون خریت من داره به هم حکم فرمایی میکنه که حالا من دیگه از اون بهترم. نه بذار اینجوری، من حاضرم اگه شما امتحان DNA دادی و ثابت کردی که 100% خالصی، نه فقط ایرانی، تو یک نژادی 100% خالصی، من پول اون DNA رو بهت میدم، به اضافه یه برابر دیگه شم بهت میدم، حالا برو DNA کن بفرست بیا. بابا تبلیغ میکنه، خانومه میگه من فکر میکردم با همسرم ایتالیایی ازدواج کردم، امتحان DNA دادیم دیدیم اصلا این ایتالیایی نیست، خودش فکر میکرده اروپایی، گفته من اصلا آفریقایی هم، اون فکر میکرده اسم. برید خجالت بکشید احمقا، اسمتونم میبرم که هر غلطی میخوای بکن. خانم بهناز شهریاری، هر کیم نمیشناستش بشناستش، ایشون فکر میکنه پیور ایرانیان. آخه چه پیوریتی، خجالت نمیکشین؟ شمایی که تاریختون هنوز نمیدونید 1357 دید، 2578 دید، 7000 هستید، 3000 هستید. بعد تازه اون دفعه داشتم به یه دوستی که تو نوشتش نوشته بود 2500 فلان، میگم آقا اگر تاریخ رو شما میگید از فرار محمد شروع نکنیم، از کجا باید شروع کنیم؟ از یه جایی که مثلا شروع کردن تاریخ رو فهمیدن یه سال یه ساله، چون قبلش تا موقعی که نوح و فلان و اینا بوده که این داستانهای دروغ، داستانهای کثافت، برید ماجرای نوح رو بخونید که چجوری پسرش بهش چیز کرده، تجاوز کرده و از این ماجرا. این که میگن پسر نوح با بدان بنشست، اصلا خودش مثل که بد بوده. خب در هر صورت اینا از اون موقع فکر میکردن یک ماه یک ساله. این که میگن نوح عمر طولانی داشته و 900 سال عمر کرده، این آقا اگر تازه داستان رو قبول کنیم 900 ماه عمر کرده، 900 رو تقسیم بر 12 که بکنی، چون اون 10 این چیز 12 است، اینم سال از 70 خورده 80 سال میشه، چند تا 80 تا 12 تا میشه 960 تا، تازه هم چیز پس با کمتر از 80 سال عمر کرده باشه. در هر صورت اینم ماجرای ماها که طرف اگر امکان داره اینو پخش کنی، میگم خب پول بده که پخش کنی. مگر شما وطن پرست نیستید که میخواهید پول بگیرید؟ هستم احمق، تو مگه نیستی؟ تو اگه هستی بیا چیز کن. حالا میدونم این دوستمون که دیروزم برای من نوشته آقا شما گفتید که برنامه رو دوست نداری، به درک ناراحت شده بود، ببینیم چی میگه. بله خب دوباره خانم بهناز برای من نوشته، حالا این کسی که نمیخواسته ایمیلای منو داشته باشه، سه روزه پدر منو در آورده از بس ایمیل می‌نویسه.
حالا به همین بگو که آقا بیا اون ور خیابون کمک همسایه ایرانیت بکن که این احتیاج داره دو کلمه به یه نفر صحبت کنه. میگه آقا من انقدر گرفتارم اصلا اگه خونم رو رها کنم بیام اونجا منفجر میشه زندگی. Sorry Mr. Sorby, I forgot to write you about خمینی. من چیکار خمینی دارم؟ خمینی یه خونه اگر عراق داشت، یه خونه اگر فرانسه خریده بود، نشسته بود اونجا، حالا باغچه‌شو آب بده، نمیدونم عراقو بده اجاره، احمد خمینی رو بذاره توی فرانسه مواظب اجاره هاش باشه، بلند نمیشد بره ایران، خجالت بکشید. هم شما، هم آقای نوری علا، هم حسین لاجوردی، همین آشغال کلایی که دور هم جمع شدید هی میگید این جنبش اون جنبش، تنها جنبشی هم که هست بگم نمیدونم والا کجاست، تو هتل ها که جمع میشید بعدا خدا میدونه کجاها چه جنبشایی هست، خجالت بکشید. 10 تا موضوع شما دیروز نوشتی، گفتم من اینجوری با شما صحبت نمی کنم، شما سر یک بحثی تاپیکی موضوعی بیار جلو صحبت کنیم بریم. مثلا همین تاریخ امروز که من و شما صحبت بکنیم، تاریخ فکر کنم 5776 مال کلیمی هاست. یکی برای من بگه این از کجا شروع شده؟ از شروع موقعی که مثلا موسی از قصر فرعون آمد بیرون و یه مشتری دور خودش جمع کرد و با وجودی که مهندس بوده، مهندس و آرشیتکت و راه ساختمان، 40 سال توی صحرا این بدبختار و اسیر و عبیر دنبال خودش چرخونده، اینها 10 بار از این دین هی رفتن بیرون هی آمدن، بعدن امروز معلوم شده این مسیری رو که اینا رفتن شما تو 2 هفته میتونی پیاده راه بری. دیگه حالا چقدر احمق باشی که تو 2 هفته هی دور بزنی 40 سال و نفهمی بابا این درخته همون درخته است، یا اقلا یه تیکه لباس ببندی بهش، این درخت ها بود لباس میبستن بهشون اینا، بعد میگفتن برای اینکه حاجتشون برآورده بشه، فکر کنم از اینجا بوده که دیگه این دفعه موسی اینا رو بر نداره همینجوری به چرخونه تو بیابون 40 سال. بعد تازه اونا هم چی فکر میکنن؟ اونا هم فکر میکنن اونا نژاد برتر و بالاتر و والاترن و فقط اونا میرن بهش، chosen people، یعنی چیزی. خجالت بکشید. نوشته نمیدونم من از فلانیا متنفرم، میگم آخه احمق، اگه تو با بچه هات داری تو مال میری، یکی میخوره زمین ازش میپرسه که تو مال کجا هستی، آهان منگولیم، مال این چنگیز خان و اینا هست، اون کشور مغولستان و نازی که چاینا اینجوری بوده دیگه، میگه من از اینها متنفرم. یعنی شما اگه رفتی دیدی یکی افتاده زمین بهش میگه او یو آر منگولیان، اوکی نو نو نو. واقعا خجالت آوره و خجالت برای من که میشینم وقتم رو میذارم برای این احمقا، میگم شاید یه ایمیلی که میتونیم بفهم. حالا تازه ایشون دشمنیش از با کجا شروع شده که احمد علی مسعود انصاری فامیل فرع دوست و برادر ناخوانده آقای رضا پهلوی آمده از کسافتکاری های رضا پهلوی گفته که آقا داداشش رفته دستشویی و بیاد، داود کنار استخ داشتن آبجو میخوردن جیشش گرفته رفته و بیاد، ایشون پریده رو دوست دختر اون، که دوست دخترم کی بوده؟ دختر یه خواننده ایرانی بوده. خب اینو اون گفته، پاشم وایستاده، شما میگید نه اونجا بودید، بیا بگو نه، بگو اون دوست دختر من بودم، آقای رضا به من دست نزد، شما که نه، شما 67 سالته به رضا نمیخوری، گرچه این میگن از نمیدونم دایه و فلان و ایناش هم نگذشته. بمانه خب چرا زنین محسن نادری نژاد؟ دوستان میدونید من با آقای محسن نادری نژاد وقتی که صحبت کردم گفتم حالا شما این دیویدی هایی که داری و میگی بفرست بیاد، 4 هفته 6 هفته ما پخش میکنیم و دوستانی که شما رو میشناسن باهاتون تماس میگیرن، احتمالاً شما چیز کنین. امروز باهاشون صحبت کردم، گفتم الان هفته هفتم رو هم پشت سر گذاشتیم و من حقیقتاً نمیتونم هم برنامه خودمو به مردم التماس کنم و افتخار میکنم که التماس کنم، افتخار میکنم که من آفتابه میفروشم. خانم بهناز شهریاری یکم آفتابه بخرید، هم پایینتون رو بشورید تمیز بشه، شاید یه ربطی هم به بالا داشته باشه، بالاتون هم تمیز کنه. این آفتابه ها رو دوستان وقتی که یه دوستی برای ما فرستاده، الان واسه 6 تاشه فکر کنم داریم، خیلی ممنون از ایشون. اینا رو گفتم توی مارکت از 40 دلار تا 150 دلار هم هست، خیلی تمیز شیک مرتب، و وقتی هم که میخوایم پستش کنیم
توی قطی دیگه میره اینجوری، اون قطیه این قطیه تو این که این قطی خراب نشه، چه میدونم. خلاصه فکر کردم امروز تا آخر این هفته بگم هر کسی میخواد دیگه، حالا 75 دلار و 100 دلار و اینها، نه دونه 50 دلار 55 دلار اقلا حمایت کنید که ما بفرستیم بره. بله من افتخار میکنم که التماس کنم به دیگران. چرا؟ برای که به هدفم که میخوام برسه. هدف من چیه؟ فریدم آف سپیچ، آزادی، آزادی بیان. خانم بهناز شهریاری آزادی بیان، آقای احمد علی مسعود انصاری آزادی بیان داره یا نداره؟ اگه داره از چه استفاده کرده؟ شما چرا زور به فلان جاد میاد؟ شما بیا بگو آقا این دروغ میگه. توی این من چند سال آقای انصاری رو میشناسم؟ 15 سال، از سال 2001 باهاش آشنا شدم. 15 سال من یک کلمه حرف دروغ از این مرد نشنیدم. شما شنیدید؟ بیان جلو، زنید، زنانه، مردید، مردانه، انسانوار بیان بگید بله اون روزی که این گفت اسم من احمد علیه، اسم این احمد قلیه، نقطهش پاک شده بوده، یا این نمیدونم. آقا خانم خجالت بکش. حالا وحشته باز دوباره برای من نوشته because I had to fight for women right. کدوم women right؟ شما کجا فایت کردی؟ بیار عکسات نشون بده ببینیم تو کدوم تظاهرات بودی. نشستید یه ایمیلی براتون یکی از خودتون عقب افتاده تر فرستاده، شما فرستادی برای چهار تا از خودت پیرتر عقب افتاده تر، فکر میکنن از تو رئیسشون نژادشون پاکتره، یه مشتی عقب افتاده برای این نوشتم. خانم اینجا برای من زر و زر نکن، من که دیگه شما رو میشناسم. یه مشت مفتخور، یه مشتی که اصلا قرار نیست نمیتونیم به کس کمک کنیم، ولی بیشتر از همه میخوان، بیشتر از همه میدوزیم، به دزدی هامون و به بیشتر خوردنمون و زور زدن و تو صف زدنمون افتخار میکنیم. اصلا برنامه امروز ما رو شما گند زدی، چون اینایی که شاه الله هستن اصلا گندن، وقتی میان بوی گندشون محیط رو پر میکنه. دوستان شاه اللهی با طرفدار پادشاهی فرق میکنه، اینو بفهمید. من خیلی دوستان دارم طرفدار پادشاهی هم. میگن آقا اون موقع از چی بوده سلطنت فلان، نه فایده نداره، ما مثل پادشاهی سوئد میخوان، نمیدونم مثل دانمارک میخوان، هلند میخوان، کجا این چند تا کشور دیگه موندن که اینا پادشاهی هم. خود اونا برید تاریخشون رو بخونید ببینید پدران اینها چه زورگویی بودن، چه قاتلایی بودن و اینا، دیگه الان همینجوری موندن. اون کشورها هم میگن با ما که چیزی نداریم، اینا رو هم ول کنیم بره دیگه، به چی افتخار کنیم؟ خب در صورت باز برگردیم برنامه چرا زنین آقای محسن نادرنژاد. دوستان با ایشون اگر مایلید برنامه‌هاشون رو میخواین حمایت کنین، میخواین حتی حمایتشون کنین که یه تلویزیون را بندازن، با شماره تلفن 503-267-0205 تماس بگیرید. این تلفن مال اورگان هست، اورگان بله دیگه آمریکا، میتونید تلفن و تکست و اینا همشو براش بفرستید با همون 503-267-0205. اتفاق آقای محسن نادرنژاد گفت که از گرگان یه دوستی براش تکست فرستاده و گفت شما اگه صحبت میکنین ازش تشکر کنید. در صورت اگر شما ها میتونید حمایت کنید که خب ایشون هم برنامه رو ادامه بده، اگه نه من به ایشون گفتم من نمیتونم. بله شما چون برنامه گذاری میتونم 50% به تخفیف بدم، ولی این که مثل آقای دیروز بود یه یوتیوبی یه دوستی برای من فرستاده بود، نشته بود این آقای ابوالفضلی که میشناسی؟ گفتم بله آقای ابوالفضلی هم کشتیگی بوده، هم مدل بوده توی آمریکا و اینا. بعد من تو سفری که به سان فرانسیسکو داشتم یک نصف روزی هم با ایشون بودم و یه جورایی هم فامیل و چیز این آقای سعید مقدم میشن، تلویزیون مرکزی اینها. اینها هم مثل دیگران، ایشون هم مثل دیگران چندین رادیو تلویزیون عوض کرده، الان دیگه به این نتیجه رسیده که توی یوتیوب برنامه بذاره. ولی توی یوتیوب وقتی میاد برنامه میذاره میگه من چرا پول بدم به تلویزیون؟ من که وقتمو میذارم برنامه پول میکنم، پولم میدم. آقای ابوالفضلی این حرفی که میزنی، ببخشید اینو میگم، از نادانی سرچشمه میگیره. دلیلش بهت میگم، من اگر بخوام یک آگهی بذارم توی واشنگتن پست، یک صفحش 10,000 دلار، ولی اگه من نویسنده‌ای باشم که واشنگتن پست بخواد یک صفحه نوشته منو بذاره اونجا، با من تماس میگیره میگه ما یه صفحه از کاغذ تو رو میخوایم بذاریم اینجا، میتونیم؟ میگم نه بابا بهم پول بدید. میگه چند پول میخوای؟ میگم مثلا 10,000 دلار، 1,000 دلار، 100 دلار.
ببین واشنگتن پست، شما چرا به یه تلویزیون آمریکایی تماس نمیگیری بگی آقا من فیلم میذارم شما پخشش کن؟ چه فرقیه بین اون تلویزیون آمریکایی و تلویزیون ایرانی؟ ولی وقتی میرسیم به اونجا هی به خودمون دروغ میگیم آقا بگو من پول نمیخوام بدم، تلویزیون یوتیوب فیسبوک الان این امکانات گذاشته اونجا هستم دیگه، هی نگو خب این که نمیشه. چرا میشه؟ اونی که میخواد ماجرا رو براتون تعریف کردم که بنده ای که معلم بودم میخوام برم یاد دیگران بدم، اونی که ساعت میتونم ساعت 40 تومن 50 تومن اون موقع خیلی زیاد بود بگیرم کلاس خصوصی بذارم، ولی راه میافتم میرم بنزینم نیست با دوچرخه میرم توی دهی، اونجام که میرم برای اون بچه ها خورما و دفتر و کاغذ و قلمم میبرم. این رفتم وقتم رو گذاشتم یادشونم دادم فیلم ساختم به قول شما، براشون چی هم بردم، اون براشون چی بردم، این پولیه که شما باید بدی یه تلویزیونی. حالا راجع به یه تلویزیونی هم تو نیویورک صحبت میکرد، نمیدونم اتفاقا یه تلویزیون تو نیویورک یه چند مدت با ما کار میکرد و به من گفته بود که برنامه های آقای دکتر محمد ابوالفضلی رو هم نشون بده و من گفتم که من اینجا هر کی میخواد برنامهش نشون بده باید ساعتی پول بده. در هر صورت اینم این ماجرا. و اما با یه دوستی صحبت میکردم گوه آقا این دوستان که دشمن ما شدن میدونید چیه، برای که ما حرف حقیقت میزنیم. اتفاقا اینم شاگرد هنرستان بوده، گفتم چیه؟ گفت ما یه دفعه گفتیم که بابا آقای رضا پهلوی شما اگه میخوای پادشاه باشی، اگه داستان و قصه و تاریخ ایران خونده باشی، این بهرام گور رفت تاج رو از بین دو تا شیر برداشت، حالا ما کاری نداریم، تو این تاج رو از وسط دو تا ملا نمیدونم خامنه ای رفسنجانی نمیتونی برداری؟ وقت خودش خندید گفت فکر کنم اون دو تا شیر هم دو تا گربه بودن و توی داستانهای ما از بس غلو میکنیم و اغراق میکنیم شدن دو تا شیر. خب دوستان یک کمی هم بیان سراغ شوخی و یکی از معماهای تاریخ اسلام رو حل کنیم. این ذوالفقار، طرف اسم شمشیرش هم اسم داشته، حضرت علی، این ذوالفقار علی، لا فتا الا علی، لا شیخ نمیدونم، لا سیف الا ذوالفقار، هیچ جوان مردی به جز علی نیست، هیچ شمشیری هم به جز مثل اون نیست. چه مزخرفایی، چه مزخرفایی. یا تو ترکیه توی مسجدی عکس یه پای گنده‌ای رو گذاشتن میگن محمد اینجوری، محمدی که ترسو بوده، یه بار توی گونی علی انداختتش رو دوشش بردتش، یه بار دیگه هم علی خوابیده تو رخت خوابش اون فرار کرده. آدم ترسو معمولا آدم های کوچیک موچیک نقلی هستن دیگه، نه؟ گرچه بعضی از این نقلی ها خیلی شر و شور هم، درستش کنم ببخشید اشتباهی گفتم. خب چرا این شمشیر حضرت علی اینجوری دو تا شاخه داشته؟ نوکش میدونید دو تا شاخه داشته، کسی که توی چیزا میاد حدیثا و توی داستان ها و اینها، حتی خمینی دفعه مثل که گفته حضرت علی سر 700 نفر رو توی روز بریده، این البته میخواست جاستیفای کنه یعنی توجیه کنه اون کشتاری رو که خود اینها کردن، که آقا مثلا 30 نفر 40 نفر 50 نفر کشتیم روی پشت بام مدرسه علوی که چیزی نیست، علی 700 نفر رو یه روز کشته، حالا دیگه روزهای دیگر رو بیارید حساب کنید. چرا شمشیر علی دو تا اینجوری دو شاخه بوده اون آخرش؟ من هر وقت نگاه میکنم اینه اتفاق این مشکل، اینو بخوند یه جا فرو کنن گیر میکنه، ولی شما اگه تونستید بگید، اگه نه من خودم آخر این برنامه میگم. خب یزدان خداوند رو گفتم سه بعد از ظهر با شما خواهند بود درباره مبانی نقد و انتقاد سازنده صحبت میکنن. آقای پرویز مینویی از تگزاس ساعت 5 بعد از ظهر با شما خواهند بود. بله خانم بهناز شهریاری، شما اگر از آقای مینویی خوشت میاد به این دلیله که آقای مینویی از افراد عقب افتاده مثل شما میترسه و حقیقت رو اونجوری که دلش میخواد نمیگه، یک کمی کوتاه میاد، زشتی های شما رو مثل آینه نشون نمیده. من مثل آینه دارم زشتیاتو نشون میدم، آینه چون نقش تو بنمود راز، خانم بهناز خود شکن، آینه شکستن خطاست. اینم از این. خب امروز دو تا نخست وزیر که البته یکیش هم نخست وزیر بود هم رئیس جمهور بود، دوتاشون 93 ساله فوت شدن.
میگن نگید فوت کردن، چون فوت کردن یعنی خودشون کردن. اونایی که خودکشی میکنن فوت میکنن، فوت شدن اونیه که به دست طبیعت. آقای جمشید آموزگار همشهری بنده و آقای شیمون پرز هر دو 93 ساله، یکی در اسرائیل، یکی دیگرش نمیدونم. من دو بار توسط یه دوستی از آقای جمشید آموزگار دعوت کردم که بیاد یه مصاحبه انجام بده. ایشون که هم وزیر فینانس میشه، دارایی بوده، مثل که وزیر دارایی، بعد نخست وزیر شد، بعد شد رهبر حزب رستاخیز، لیدر آف رستاخیز پاری، بیاد توضیح بده. دوبارش گفته بود که من با هیچ رادیو و تلویزیونی مصاحبه نکردم و نمیکنم. لابد میخواسته این راز و به اصطلاح تجربه رو با خودش به گور ببره، که به گور برد. وقتی که من امروز روی فیسبوک نوشتم این خبر رو، یکی از دوستان پرسیده بود که آقا آیا خاطره‌ای، کتاب خاطرات یا نوشته‌ای از ایشون هست؟ گفتم من نمیدونم، تو برنامه میپرسم. اگر کسی میدونه لطف کنه برای ما ایمیل بفرسته تا بگیم. همین الان که ما با هم با شما صحبت میکنیم، نشست اوپک هست، ماجرای عربستان و ایران و ماجرای نفت هست. اینجا نوشتم بیده سرویس بهداشتی، یه بار دیگه هم نشون بدم. مخصوصا این رو به خانم چیز پیشنهاد میکنم که بخرید، شما یه مقداری اگر اون پایین رو تمیز کنید شاید بالا هم تمیز بشه. دوستان اگر خواستید این بیده ها خیلی تمیز بهداشتی، اون کثافت بازی های یه شیلنگی آویزونه اونجا، ور میداری آب باز میکنی میپاشی رو عکس و در پنجره مردم نیست، عملی انجام میشه، اون زیر انجام میشه، قشنگ دکمه تمیز بغل دستتون اینجوری تق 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 میچرخونین، از اینجا آب میزنه و همه وسایلش هم باش میاد، هیچی شما احتیاج نداری. اگر شما تو کارهای ریمادلینگ هستی، این کارهای ریمادلینگ و اونایی که همینجوری الکی اومدن رفتن انجام میدن، دوستان میگن بابا اینا شنیدن اینجا ریمادلینگ، ولی اینا اومدن قسمت ریدمالیشو انجام میدن، میان خونه مردم رو میکنن، خراب میکنن، بلد نیستن و مشکل پیدا میکنن. در اصل اگه تو کارهای ریمادلینگ و اینها هستید، میگیرید از مردم آشپزخونه هاشون، توالتشون، اینا رو تمیز درست میکنید، براشون نو میکنید، اینو اگه بگیرید بذارید اونجا 50 دلاره، ولی وقتی میذارید اونجا 700 800 دلار طرف میتونید بهش بگید که ببین من اینم بهت دادم، ازش پول بگیرید یا به عنوان کادو بهش بدید که دو تا مشتری دیگه بهتون معرفی کنه. خب ببینیم که این دوستمون چی نوشته. از always شادزی، مرسی، ممنونم. این شادزی رم دوست ما آقای محمد علی ابو قداره به ما میگه، ما هم به دیگران میگیم ممنون و متشکر. و اما درباره آقای یزدان خدابندلو، حدود 26 دقیقه دیگه با ایشون هستیم، درباره مبانی نقد و انتقاد سازنده صحبت میکنیم. و ببینم نوشته های دیگه ای که گذاشتم، آها این بود مطلب، چگونه از دیگران انتقاد کنیم. این علامت سوال نباید داشته باشه به نظر من، چگونه از دیگران انتقاد کنیم. این خبری چی میگن اصلا موضوعه، نمیدونم. در اصل احمد شاملو یه دفعه درست گفت، یه دفعه چرس کنیم، یه برنامه شو من دیدم توی کالیفرنیا، گفت ما دیگه انقدر این علامت تعجب، نقطه، فاصله، ویرگول، اینا رو عوضی و این ور اون ور میذاریم دیگه معنی خودشون از دست دادن. چگونه از دیگران انتقاد کنیم؟ این علامت سوالی نداره. حالا من نمیدونم چرا اینجوری نیست. مقاله در راهکار مدیریت، من اینو که برام فرستاد علی شیرازی نوشتم، آقا مگر مرض داریم انتقاد کنیم از کسی که دشمنمون بشن؟ دوستمون که نیستن، ولی سر یه انتقاد کوچیکی دشمنمون میشن. بعد اون مرض داریم و ایشون نوشته بود مگر انتقاد، فکر کرده بود، یعنی درست فکر کرده بود، فکر کرده بود که من نوشتم مگر انتقاد مرض داره، در اصل اشتباه تایپو بود یا من. بله، درباره جویشا گفتیم، درباره کلیمیا گفتیم و میگه آفتاب آمد دلیل آفتاب، اگه اشتباه نکنم ایام چیه میگن این، بله راش شنا هست، اینجوریه. این صدای باز این تند شد، سب کن میخوام آفش کنم، رفته روی یک ثانیه، زود میچرخ. بله، Jewish Voice for Peace، صدای یهودی ها، صدای کلیمیان. والا ما تو ایران میگفتیم جودا و
ولی اینجا بعدا گفتن نگو آقای صلبی. اتفاقا یه خانم کلیمی شیرازی به من زنگ زد گفت آقای صلبی من میدونم تو شیراز میگفتیم جودا، حتی میگفتیم محله جودا، محله جودا اینا، اونجا اب نداشت، ولی اینجا وقتی به یکی میگی جود اون بار توهین رو داره، باید جویش بگید، جویش یا کلیمی یا یهودی. ما گفتیم چشم، پسر خوبی هستیم، حرف خوب را قبول میکنیم. راششانا نوشته 5777. حالا خانم بهناز شهریاری یک شیشه از خون خودتم بگیر بفرست برای این دوستان کلیمی تا اونا آزمایش کنن ببینن حالا شمارم میتونن با خودشون ببرن بهش یا نه. این ماجرای خون، میدونی داستان خون و کلیمی ها و اون عیدی که دارن و ما رو میترسوندن تو ایران، میگفتن از محل کلیمی ها رد نشین، اینا بچه ها رو میگیرن خونشون رو نمیدونن میکشن، میرن باهاش آرد درست میکنن، شیرینی درست میکنن. اینها یک داستان هایی هست که آقای نتانیاهو حتی بهش افتخار کرد که ما توی ایران 2000 سال پیش نمیدونم اینقدر کشتیم و یه بار دیگه هم این کارو میکنیم. این رو آقای چیزم اجلالی صحبت کرد دربارش. اگر یه کسی میخواد واقعا صحبت کنه، دوست دارم خودش یهودی باشه و بیاد از روی کتابشون، کتاب یهودیا مثل همه چیهای دیگرشون که زرنگی هست، این کتاب رو نبستن و بگن همین هست و دیگه نیست، کتاب بازه، هی هر چیزی میخوان بهش اضاف میکنن، مثل جورنال، مثل خاطرات زندگی، هی مینویسن و هی اضاف میکنن. اینم از راششانا و از سال اونها 5777. خب ساعتی پیش جمشید آموزگار نخست وزیر ایران در دوره پهلوی در سن 93 سالگی درگذشت. دوستان من و شما هممون میدونیم که این آخوندها قیافه های کریه المنظری دارن، مخصوصا آقای احمدی نژاد خیلی زشت بود که بعد مثل که یه جراحی های کرد یه کمی به خودش رسید و اینا خوب شد، ولی خدایی این آقای جمشید آموزگار همشهری من، شما آدمی به این زشتی دیده بودی؟ خدا بیامرزه، خدا رحمتش کنه، ولی توی این وزیر وزرای شاه افراد زشت کم نبودن. خود شاه همچین قیافه قشنگی نداشت، دماغ که اینقدر گنده بود که بهش گفتن محمد دماغ، نمیدونم حالا دیگه بماند، اینا مردن ما هم بهشون میگیم خدا بیامرزدشون. در اصل جمشید آموزگار رفت و یه دوستی نوشته بود اگر خاطرات خودش رو آمده بود گفته بود، حالا یا با شما یا با دیگران، احتمالاً به اصطلاح بهتر توی اون دنیا، اگر به اون دنیا باور داشته باشه. من اینجا بنویسم مردم.tv.com که اگر کسی هم میخواد میتونه روی وبسایت ما ببینه، اگر تا حالا نمیدونید کجا هستید، چون دیگه اینقدر جاهای مختلف هستیم، اونی که تو فیسبوکه اصلا ممکنه خبر نداشته باشه، مردم تیوی هم هست تو آمریکا، اونی که روی یوتیوب ما رو میبینه اصلا خبر نداشته باشه که مردم تیوی هست. اینه که بهترین کار اینه که بله اینجا بنویسیم ببینیم که خانم لیلا چی میگه. خسته نباشید، ممنونم. اگر بذارن این افرادی که خونشون خیلی پاکه، دراکولا اگه بفهمه اینها خونهای پاک دارن، شب تا صبح میارد میگرده دنبال اینها، یک کمی از این گردنشون دوتا قلوب خون بمکه. خانم بهناز شهریاری یکی از خون پاکترین ایرانیایی که خودش فکر میکنه، اگه کسی اختلاف داره بفهمه. میگه که آقای پاک نژاد، دوستان آقای ناصر پاک نژاد، درست میگم اشتباه نمیکنم اسمشون رو؟ بله ناصر پاک نژاد، من یکی دو بارم باهاشون صحبت کردم، ایشون هم یکی از اونایی که حقیقتا خودش اونجوری که باید شاید کاری انجام نمیده و اونم مثل من وای میسه دیگران که کار انجام دادن، راحت ترین کار اینه که ازشون انتقاد کن و چون خودمون املا نمینویسیم، املا ننوشته خب غلط هم نداره، البته بازم میتونن از اون ایراد بگیرن. آقای ناصر پاک نژاد یه نوشته‌ای برای من فرستاده که درباره این حرکاتی که آقای نوری علا و نمیدونم
حالا نمیدونم نوری علارم گرفته اینجا نه، ولی در رابطه با لاجوردی صحبت کرده، نوشته اگر پاسخ است پس من شورای هماهنگی حسین لاجوردی را به شرح زیر با صلاحیت نمیشناسم. با صلاحیت نمیشناسم، باید بنویسی بی صلاحیت میشناسم. با صلاحیت نمیشناسم، نمیدونم. من از برای ایشون نوشتم که سلام، صلاحیت از کجا و چه کسی اینها باید داشته باشند که ندارن؟ شما اینها را خیلی جدی گرفتید، قبلا هم نوری علا را خیلی جدی گرفته بودید. من امروز اگر وقت کنم در این باره صحبت میکنم. ایشون به من پاسخ داده، جناب سعودی درود، به نظر من هر کسی که به عنوان سیاسی در اپوزیسیون و مردم سعی میکند خود را بشناساند و رهنمود و فراخوانی میکند را باید جدی گرفت تا مشخص شود که به دنبال چه هدفی است. آنچه که در ایران و آنچه که بر ایران و ایرانی رفته است و میرود، این اشخاص نیز دانسته یا ندانسته سهیم هستند. اینان هستند که موجب ایجاد اعتماد یا عدم اعتماد مردم میشوند. بنابراین باید ایران را جدی گرفت. با احترام پاک نژاد. برای ایشون نوشتم حرف شما هم حرفی است، ولی دوست عزیز شما برو یک سازمان با صلاحیت درست کن، 20 نفر 30 نفر 100 نفر که آمدن، اون 100 نفر هم برن 100 نفر بیارن، 100 تا 100 تا میشه 10,000 تا. شما یه برنامه هفتگی نیم ساعته با دوستانتون نتونستید. بابا ببخشید، گور پدر آقای حسین لاجوردی، آدم خوبیه، والیبالیست هم هست، من چند بار اینجا دیدمش، باهاش تلفنی و اسکایپ و اینها صحبت کردم، مصاحبه کردم، کتاباش برام فرستاده، ولی باهاش مخالفم، چون به نظر من اینم هیچ کاری نمیکنه. گور پدر این، گور پدر نوری علای آخوند، اوکی؟ اقلا 5 نفر تونستن جمع کنن، 20 نفر تونستن جمع کنن، 100 نفر تونستن جمع کنن. حالا اگر نمیدونم اون یکی خواهرش میاره، مردم هم 4 تا مرد قدیم از این ور اونور میان که برای با خواهرش یه لاس بزنن، ببخشید نمیخوام بگم شما هم خواهرت بیا، خب یه کاری کردن اونا. شما چه کار کردی؟ شما چه سازمانی راه انداختی؟ فقط از این اون رو ایراد میگیری. آقا بده، شما مردم رو قبول دارید؟ مردم با پیوستن و یا با نپیوستن به یک جایی اونو تایید میکنند. چرا خودتون رو اذیت میکنید؟ شوخی؟ اینا شوخیه، ولش کن، جدی نگیر. خب و اما اوباما نامینیت فرست یو اس امباسادور تو کیوبا این 50 years. من فکر کردم آردی این کار انجام شده، امباسی و سفارت و اینا رو باز کردن هم تو کوبا هم تو واشنگتن، ولی امروز این دوستمون اینو فرستاده و نوشته که نامینیت یعنی نامزد کرد و اینها. فکر نمی کنم سفیر و اینها دیگه احتیاجی به تأیید مجلس داشته باشه، وقتی این چیز میکنه میره دیگه اونجا کارش انجام میده. Graffiti on busy road says kill white people. آها این خیلی مهمه دوستان، الان میدونید توی این تیراندازی ها و مسئله پلیس و فلان اینها، یه مقداری همه چیزا توی آمریکا به اصطلاح این ماجرای سیاه‌پوست و سفیدپوست و اینها دوباره آمده بالا. بعضیا باور دارن از موقعی که اوباما رئیس جمهور شده سفیدپوستا بیشتر ناراحت شدن یا بیشتر ناراحتشون رو دارن نشون میدن. به همین خاطر این درگیری ها به این صورت هست که هست. و حالا ببینیم بعدی که یکی سفیدپوست زنه یکی سفیدپوست مرده اینا چی میشه؟ آیا این موضوع نژادپرستی یه مقداری از این شور و هیجان میفته یا به یه نوع دیگه حالا بعد مسئله زنانه و مردانه و این چیزا میشه؟ ببینید اینجا روی این دیواره نوشته که kill white people، نوشته آدمای سفید پوست رو بکشید و این خیلی بده. تو آمریکایی که اینجوری ادعا میکنه که آقا ما اینجا دایورسیتی داریم، دایورسیتی یعنی از همه نوع نژاد مختلف، به همین خاطر هست لابد خانم بهناز شهریاری هم را دادن، اگه میدونستن ایشون نور علا نور و تافته جدا بافته است حتما سوار آپولو میکردن یا میفرستادن کره ما یا الان کره مریخ، چون بالاخره احتیاج دارن یه حیوانی بفرستن که ببینن اونجا میتونه نفس بکشه و ما انسان ها هم حیوان هستیم دیگه، درسته؟
در هر صورت حالا به جای میمونی چیزی اینو میفرستادن کره مریخ و اینها. و اما نوشته که earlier this month Wells Fargo. Wells Fargo میدونید که بزرگترین بانک آمریکا اگه نباشه یکی از بانک‌های بزرگه و تبلیغش و عکساش هم دیدین از موقعی که اینها پولو با اون درشگه‌ها می‌بردن و می‌آوردن 6 تا اسب 8 تا اسب می‌بستن تراق و تراق می‌رفتن و یه تفنگچی می‌نشست اون بالا و اون پولا تو گاوصندوق و اینها، بعد با قطار و اینها ولز فارگو از اون زمان بوده. ولی الان برای که بتونه توی مارکت نشون بده که ما بانک بزرگی هستیم، کارمنداشو مجبور میکرده که روزانه وایسن به اسمای مختلف از اونایی که اول حساب دارن باشون، مثلا شما دو تا حساب داری، این 8 تای دیگه هم برات باز میکرده به اسم و اینها. ولی شما که نمیدونستی، اونا هم میگفتن ما مثلا حالا به جای دو تا مشتری 10 تا داریم، حالا دیگه به جای 2 میلیون 10 میلیون داریم. در اصل گندش بالا اومده، 185 میلیون جریمه دادن. ولی میگن 185 میلیون برای این مثل اینه که من و شما مثلا 1 دلار جریمه بدیم، اصلا به اینا فشار نمیاد. ولی نشون میده که سیستم بانکی آمریکا چقدر به اصطلاح بد شده، چقدر اطمینان ازش سلب شده. و یه بار با کمک اوباما نجات پیدا کرد، فرو نریخت، که آقای سندرز میگه ای کاش فرو میریخت، برمیگشتیم به اون بانکای محلی، هر محلی یه بانک کوچولو داشت، بعد از مردم پول میگرفت، به اون دیگه پول قرض میداد، به اینا میداد 1% سود، از اون میگرفت 2%، 1% هم خرج خودش بود و حقوق خودش. ولی این بانکا مثلا خانمه که این کارو کرده، حالا تازه وقت میخوان بکننش بیرون، 200 میلیون دلار باید بهش بدن، با وجودی که این کارا رو کرده، اشتباه کرده، به جایی که بگن حالا ببر زندان، اینقدرم پول جریمه بده، 200 میلیون دلار هم باید بهش بدن. اینم شد وضع آمریکا. خب آزادی دختر پناهجوی ایرانی در استرالیا پس از 2 سال با آزادی دختر پناهجوی ایرانی در استرالیا پس از 2 سال بازداشت. ببینید این که این بیچاره خانمه، خواهی به تلویزیون مردم زنگ زده بودی شاید زودتر آزاد میشدی. ما یکی از افتخاراتمون اینه که پناهجویان رو کمک میکنیم، مخصوصا پناهجویانی که به یک دلیلی در زندان و اینها هستن، تا بتونن اون از حالت اولا دیپورتیشن، فرستادن به کشور، رهایی پیدا کنن، بعد بتونن پروندهشون اینجا مورد قبول دادگاه یا اون چیز امیگریشن، اداره مهاجرت قرار بگیره و اینا بشن پناهجو. و اما اینجا نوشته که روزنامه گاردین اشاره میکنند که شمس علیپور مدعی شده که مورد تجاوز توسط ناپدریش، یک نظامی سابق در ایران قرار گرفته و به ازدواج اجباری با یک مرد 60 ساله مجبور شده بود. روزنامه گاردین با انتشار گزارش اشاره کرد که مژگان یا همون شمس علیپور، دانشجوی سابق برزبن یا برزبن و پناهجو در استرالیا، پس از نزدیک به 2 سال به دنبال آغاز کارزاری ملی برای آزادیش از بازداشت در آمده است. این پناهجو روز چهارشنبه هیجان زده نزد شوهرش میلاد جعفری شوهر بازگشته است. همسر او گفته که در حال حاضر برای کمک به بی خانمان ها برزین مشغول کار است. من نفهمیدم، شمس علیآبادی 33 ساله است و توانسته ویزای موقت را از پیتر دان وزیر امور مهاجرت در، خب من نفهمیدم این چرا اصلا زندان شده. حالا بزنید، نام ایرانی به نام حسین نیز روز چهارشنبه پس از 3 سال حبس از زندان آزاد شد. این زن جوان ایرانی پیشتر در بازداشتگاه داروین نگهداری میشد و پس از آن به برزیل انتقال شد، جایی که شوهرش تنها اجازه داشت او را یک بار در هفته ببیند. همسر او میگوید که مژگان دچار افسردگی شدید و کاهش وزن و ریزش مو شده است. روزنامه گاردین اشاره میکند که شمس علیپور مدعی شده که مورد تجاوز ناپدریش یک نظامی سابق قرار گرفته و من هنوز نفهمیدم این جرمش چی بوده. لابد همین مسئله حقوق چیز بوده، به اصطلاح اقامت و اینها. در هر صورت ما خوشحالیم که آزاد شده، امیدواریم که با به اصطلاح کمک همسرش، کمک دوستانش، اون مشکلاتی هم که براش پیش آمده وزن کم کردن، حالا وزن تو هم اونجوری نگه دار، ولی ریزش مو و اینا، مخصوصا خانم ها خیلی به موهاشون حساسن، ما که هرچی موهامون میریزه ماشاءالله خوشتیپ تر میشه،
جوکشو شنیدید دیگه، گو اینایی که از این جلو موهاشون میریزه خوشتیپن، اینایی که از پشت میریزه خیلی فکر میکنن، اونایی که هم جلوشون ریخته هم پشتشون ریخته فکر میکنن خوشتیپن. حالا الحمدلله مال ما این پشت هنوز هست، سیاه هم هست. اگر دشمن نداشته باشی باید بدانی که چیز مهمی نگفتی. آه این دوستی که از من گله کرده گلهشم بجاست، ولی من میخوام یه روز شما هر ایمیلی که برای من میاد من براتون بفرستم، اون وقت شما بخونید بعد ببینم شما میتونید اینجوری خونسرد باشید که به من میگید خونسرد باش، با وجودی که میدونم ممکنه شما با این به اصطلاح کنترلی که روی اراده و نفس خودتون دارید بتونید، ولی خودتون رو جای من بذارید. یه آدمی که این روزی اینقدر ساعت اینجوری کار میکنه با افرادی مثل این خانم بهناز شهریاری نادان که میگه خونش از خون دیگران تمیزتره و نمیدونم رقیقتره و قرمزتره، سر کله بزنید بعدم اعصابتون خرد نشه. ایشون نوشته که اگر دشمن نداشته باشی باید بدانی که چیز مهمی نگفتی. این رو مادر مصدق هم به مصدق گفته. روزی مصدق ناراحت و غمگین میره خونه، مادرش میگه چرا اینقدر غمگین هستی؟ میگه دشمن اینا میگه که باید خوشحال باشی، اگر دشمن نداشتی یه آدم بیفایدهی بودی بیتأثیری بودی. خب یک دوست داشتم روزی میگه که داستانی رو میگه، میگه روزی یک مردی، حالا ایشون نشته دوست داشتم ولی میگیم میرد، یه مردی روزی یک روسپی را به خانهش که در کوچه‌ای بود برد، پلیس آمد و روسپی رو بازداشت کرد. در این هنگام تمام اهل محل در کوچه جمع شده و حادثه را تماشا میکردن. اغلبشان زن بودن، چون during the day توی روز همه زنا خونه بودن. میگه که اون مرد آزاد شد ولی از این جریان اصلا ناراحت نبود. وقتی که ما باهاش صحبت کردیم گفتیم چرا ناراحت نیستی، گفت که الان تمام زنان محل میدانن که من خانم دیگه نیازی به زن از خارج از محله آوردن نیست، زنهای محله خودشان میآیند. دشمن سبب شهرت میشود. ضمناً یادتان باشد دشمن دانا که غم جان بود بهتر از آن دوست که نادان بود. سخن شما در یک برنامه که گفتید هر کی بدش آمد به درک عبارت عاقلانه ای نبود، درست مانند نوشته آقای خدابندلو که میخواست مرا چون سگی بزند و یا مثل مگس، فکر کرد که من وزوز شبیه وزوز اون است. داشتن دشمن توانا نشان میدهد که انسان با نیرومند طرف است. مثل اینکه من به کسی که شیری را کشته از قدرت خیش و کشتن ضد مگس مباهات کنم، صد مگس مباهات کنم. آیا بهتر نیست بنویسم من با نام چامسکی من با نام چامسکی مناظره کردم و باختم تا اینکه بنویسم با کچلک مصاحبه و او را در جایش نشاندم؟ اینم جالبه. این دوستمون قرار بود از سفر که برمیگردن برنامه‌ای رو تو تلویزیون به اصطلاح شروع کنن، متاسفانه نمیدونم، میدونم یکم مریض حال شده بود، حالش هم گرفته شده بود، ولی بالاخره امیدوارم که اگر دیپرس هستید، افسرده هستید، غمگین هستید، که خود مریضی هم یه نوع افسردگی میاره، همه اینا برطرف بشه و ما به زودی شما رو در تلویزیون مردم داشته باشیم. من علی شیرازی برام نوشته که دیگه چه چیزی جدیده، خودشون رو اجلن نوشتن که راشن بیودی کوین 17 ساله فلایز to Dubai to sell her virginity for $13,000. انگلیسی خوندن ما. نوشته که بیوتی کوین یعنی ملکه زیبایی، ملکه زیبایی 17 ساله روسیه در حال پرواز به دبی برای اینکه $13,000، خب دیگه عربا لانو، بهش پول دادن تا به اصطلاح پرده بکارتش رو بردارن. خب نمیدونم والا چی بگم، چی بگیم والا، پوسی آن ایر نمیدونم چی بگم. در صورت این ماجرای پرده بکارت و اینها هم میدونید که الان میگن
جراحی میکنن، حتی تو ایران هم خیلی رسم شده این کارو انجام میدن. برای اونایی که خیلی فکر و هوش و ذکرشون اینه که با اون کسی که میخوان ازدواج کنن حتما باکره باشه، ضمن اینکه خدا رحمت کنه ما یه پسر خاله ای داشتیم، پسر خاله پدرم بود و این خیلی جوک میگفت، ولی همه این جوکا و طنزاش حقیقت بود، حقیقت تلخ میشه طنز. میگفت که این آقایون این مردا میرن 100 تا خرسواری میکنن، ولی این دخترای بیچاره اگه یه هندونه بردارن اون وقت دیگه واویلا. اینم از این ماجرا. خب آقای افشارها دوشنبه لطف کردن حدود 20 دقیقه 30 دقیقه چقدر مهمان برنامه ما بودن، ممنونم. ایشون قول دادن که نامه ای رو که خوندن بفرستن که به حسن دایی و دیگران به اصطلاح صحبت کرده بودن و فرستادن. من امروز بعد از برنامه زنده یا شاید موقعی که آقای یزدان خدابندلو دارن صحبت میکنن این رو در فیسبوک پست میکنم، نصب میکنم. این کلمه های پست و نصب و اینا یه مقداری دیگه جا افتاده. در اصل دوستان ساعت 2:57 است، اینجا چیزی رو از قلم ننداختم به غیر از در رابطه با آمریکا که بعضی از دوستان میگن آقا آمریکا خیلی خوبه، اونجا اجازه داری اسلحه داشته باشید. هر کسی، من خودم یه زمانی 10 تا 15 تا اسلحه داشتم، الان 3 تا دارم، تازه حالا که خیلی میخوام نداشته باشم 3 تا دارم. اوکی، هر کسی فکر میکنه تو آمریکا آزاده اسلحه داشته باشی بیا با من صحبت کن. من یه زمانی حتی مدرکم داشتم که میتونستم اسلحه رو قایمم کنم، کانسیل یعنی پوشیده باشه، سرپوش باشه، مستور میگفتیم دیگه، همون ستر عورت از اینجا میاد، حالا به جای ستر عورت ستر اسلحه. ما اجازه داشتیم. بعد یه مدت گفتم من دیوانه هستم، سالی یه پولی این باید بدم به دادگاه فرفکس، هر جا میخوام برم میگه بذارش تو ماشین برو توی فروشگاه مثلا چلو کباب بگی برگرد بیا بذارش تو ما. خب مسخره کردین خودتونو. توی ویرجینیا اینجا بهش میگن اوپن کری. اوپن کری یعنی اصلا شما دیدید از قدیم این فیلم های وسترن حتی کورت که میپوشیدن میگفتیم چرا این کمربند اسلحه رو، دو تا کمربند داشتن، یکی کمربند برای شلوارشون بود یک کمربندی برای اسلحهشون بود، چرا روی کورت میپوشن؟ دو دلیل داشته. یکی این که مثل که از همون اوائل قانون این بوده که اگه تو اسلحه حمل میکنی طرف مقابل یا پابلیک باید ببینه و بدونه، به همین خاطر حتی با اسبشون هم این اسلحه رو میذاشتن و همین امروز قانون اینجوریه، شما باید اسلحه تو بذاری یه جایی که ببینن، یا حتی با پیکاپ تراک و ماشین اینها دیدی یه رک دارن یه چیزی دارن که اسلحه رو نگه میداره. در اصل من باور کنید همه اینها رو نگه داشتم. واقعا لعنت به شما خانم بهناز شهریاری که با این عقل کوچیکت، با این ریسیست بودنت، نجات پرست بودنت، نیم ساعت از وقت من رو تلف کردی. نمیخوام بگم خدا نیم ساعت از وقت تو تلف کنه، چون شما خیلی از عمرتون تلف شده، همین که شاه اللهی بودید و هستی تلف شده. بازم یه بار میگم شاه اللهی بودن، حزب اللهی بودن، مصدق اللهی بودن، آیسیس بودن، همه تون یکی هستی. طرفدار پادشاهی باشید، پادشاهی یه نوع حکومت، اون مهم نیست. طرفدار جمهوری باشید، یه نوع حکومت، ولی طرفدار جمهوری اسلامی بودن این اللهیه، طرفدار اسرائیل مذهبی بودن این یه نوع دیگه است. در صورت بابک ایروی هم راجب اسرائیل نوشته بود، خیلی هم قشنگ نوشته بود. خب شما نوشته چی؟ ونکوور 11:55 AM. مرسی، ممنونم از شما. دوستان اجازه بدید به من یک دقیقه برنامه هم از تلویزیون مردم صفحه سیاه میشه دوباره بزنید، هم از فیسبوک با ما باشید تا آقای یزدان خدابندلو رو از آلمان بیارم. روز روزگار بر شما خوش، با ما باشید.